سلام، 101 سلام به تو ای مادر، ای گل یاسمنی من، ای آنی که دستانت بوی ریحان است و تبسمی تو مثل گل صد برگ. سلام، ای آنی که همیشه خنده هایت مثل زنگوله به گوش من صدا می دهند. سلام، ای اولین شخصی که به دنیا آمدم و دیدمت، اولین شخصی که از زبانی چون انگوبین شیرینی تو حرفگویی را آموختم. ای آنی که صدایت صدای باران هاست. برایم فرقی ندارد که در آسمان آفتاب هست یا نیست، زیرا من در زمین آفتاب دیگری دارم که در روشنیش آفتاب آسمان تیره میماند. این تویی مادر، تویی که به من مهرهای گرمی خود را نثار میکنی. این تویی که نورانی تر ز آفتابی. ای نور خداوند، ای هادی و راهنمای من، ای شمع فروزان در ظلمتستان دل. این منم که همیشه در چمنزار تاریک غرق می شوم و این تویی فرشته نجات من در روی زمین که همیشه به نزدم می آیی و مرا می رهانی از مرگ. این منم که همیشه در چمنزار تاریک غرق می شوم و این تویی فرشته نجات من در روی زمین که همیشه نزدم می آیی و مرا می رهانی از تاریکستان دل. از دستانم می گیری و می بری به سوی پاکی، به سوی راستی، به شهر نور. مادر جانکم، پیوندم، ای آنی که در حقیقت مرا دوست می داری و برایت تماما ماهیت ندارد که من زیبایم یا بی زیب، من بیمارم یا تن صحت، بی دست و پایم یا بی صدا. تو مرا چی خیلی که هستم همیشه دوست می داری. ای نوری چشم من، نمی خواهم که حتی یک قطره‌چه آب دریایی تو ببینم. مادر جان، ببخش که در طول حیات خود اصلاً برای تو کاری را هم نکردم. ای آنی که خوابی تو بهتر ز بیداری من، ای نکهت گلهای بهار، ای رحمت پروردگار. تو همیشه سلامت باش، هرگز بیمار نشو. همچون گدا به تبسمی تو زار هستم. خاموش نیست، سرزنش کن، نرنج از من، که اگر تو از من رنجی برایم دیگر چه فایده از این زندگی. تمام درها برایم بسته می شود. مادر جان، به خاطر نیلوفر، به خاطر شپرکچه های رنگارنگ بهار، به خاطر بخت نیکوی فرزندان عزیزت، تو همیشه سلامت باش ای مادر.